अखियों ने खींची कोई और तस्वीर तेरी, रांझे आ भूलता है और कोई हीर तेरी। अखियों ने खींची कोई और तस्वीर तेरी, रांझे आ भूलता है और कोई हीर तेरी। दर्द की झील का पानी वो क्या पी लिया, जब से तेरा नहीं दिल ना किसी का रहा। سلام خاله. علیک سلام عزیزم. چطوری دخترم؟ متشکرم. بیا تو. نجمه؟ نجمه بله. بیا اینجا. این سبدو ببر داخل. بیا دخترم بفرما. بشین. بفرما عزیزم. خاله جان، اگرچه شهزاد قبلا خواستگاری کرده، ولی من فکر کردم خودم بیام و شخصا ازتون خواستگاری کنم. اما خاله لطفاً جواب رد ندید. خیلی ممنون دخترم. این از خوششانسیمونه عزیزم. میدونین من دارم برمیگردم، برای همین فکر کردم چرا قبلش ازدواج شهزاده را نندازیم. خب دیگه زود بله رو بگیم. اون که درسته دخترم، اما چی خاله جان؟ شهزاده که خودتون دیدین و میشناسینش. مطمئنم الینا رو خوشبخت میکنه خاله. منم که از همون اول الینا رو دوست داشتم. دخترم اگه حرف دوست داشتن بود که مشکلی نبود، ولی الینا راضی نیست. من چی میتونم بگم آخه؟ الینا راضی نیست؟ ولی چرا؟ خاله جان، من شهزاده خودم به شخص تضمین میکنم. بازم اگه تحقیق کنید برای ما هیچ مشکلی نیست، میتونیم پرسجو کنیم. نه دخترم، اینجوری نیست. شهزاد خیلی پسر خوبیه، خداوند عمر طولانی بهش بده، پسر سر به راهیه. اما الینا هم تقصیری نداره. اون از حرفای مردم میترسه عزیزم. میگه اگه با شهزاد ازدواج کنه همه اتهاماتی که حنا بهش زده بود درست از آب در میاد. ببینین خاله، همه اینو میدونن اتهاماتی که حنا به شهزاد زده همش دروغ محض خاله. من درک نمی‌کنم دختر فهمیده‌ای مثل الینا چرا باید به این دروغا اهمیت بده. واقعا چرا؟ دخترم، خواهر و برادرشم خیلی بهش گفتن، اما چی کار کنم آخه؟ قبول نمی‌کنه. برادرشم گفته که زیاد اذیتش نکنی. اگه شما صلاح میدونین خاله، من یه بار تلاش خودمو بکنم و باهاش حرف بزنم. سلام، خوش اومدی. سلام به روی ماهت عزیزم. نجمه بذارش اینجا. چطوری الینا؟ کلاس چطور پیش میره؟ من خوبم، ممنون. کلاسام هم دیگه داره تموم میشه. چایی؟ متشکرم. الینا، من اومدم تو رو برای برادرم شهزاد خواستگاری کنم. اما خاله میگه که تو راضی نیستی عزیزم. چرا؟ درسته. ولی وقتی خاله دلیل مخالفت تو بهم گفت، من واقعا خیلی تعجب کردم. الینا، تو از کی حرف دخترایی مثل حنا برات مهم شده عزیزم؟ چرا بهش اهمیت میدی؟ وقتی با همین مردم زندگی میکنیم مجبوریم بهشون اهمیت بدیم. آره درسته که با مردم زندگی میکنیم و باید بهشون اهمیت بدیم، ولی معناش این نیست که خوشحالی خودمونو فدای نظرات مردم بکنیم. به فکر خودمون نباشیم و به خودمون ضرر برسونیم. راستش دخترم، منم همین حرفا رو بهش میزنم. من نمیتونم رو خرابه های زندگی حنا زندگیمو بسازم. من نمیتونم با شهزاد ازدواج کنم.
نمیخواد قبول کنه. این خیلی عالیه. شما منو به قهوه‌ای دستاز خودتون عادت دادین. بعد از رفتنتون خیلی یادش میکنم. به نوری همه چیزو یاد دادم. حتی قهوه خوشمزه تر از اینم بلده. این در توان نوری نیست. نوری که هیچی. حتی الینا هم نمیتونه اینو درست کنه. گفتی الینا، یادم اومد من رفته بودم خونه خاله قدسیه برای خواستگاری. خاله قدسیه راضیه، اما نمیدونم چرا الینا قبول نمیکنه. قبول نمیکنه؟ خب چرا؟ شاید به نظرم الینا فکر میکنه اگه با تو ازدواج کنه همه ی تهمتایی که حنا زده بود ممکنه به واقعیت تبدیل بشه. من مطمئن بودم آبجی. مطمئن بودم که همچین دلیلی میاره. شما نگران نباشید. من راضیش میکنم. اون به زمان نیاز داره. باید بهش فرصت بدیم. تو خیلی ازش مطمئنی؟ کاملا مطمئنم. راستی اینو بگید. خریداتون به کجا رسید؟ خدا رو شکر همه خریدام تموم شده، ولی فکر کنم بازم یکی دو بار باید برم بازار. میدونی همیشه یه چیزایی باقی میمونه. همه چی رو برنامه ریزی کردم، وسایلم هم جمع کردم. حالا دیگه آماده رفتنم. آره خیلی خوبه. پس میریم پیش عمو اکرم. آره شاید فردا ساعت 8 از شرکت بیا. لطفاً دوباره دیر نکن باشه. باشه چشم. خیلی خوب. الینا، بشقابت که خالیه. چرا چیزی نمیخوری؟ میخورم. این غذا رو امتحان کن. رستوران معروفیه. من به خاطر غذاش میام. شهرزاد چرا منو دعوت کردی اینجا؟ خودت میدونی چرا دعوتت کردم. اگه میخوای دلیل بیاری و منو راضی کنی بهتره فراموشش کنی، چون من تصمیمم گرفتم. نمیخوام راجبش حرف بزنی. من دلیلی نمیارم. فقط میخوام اینو بدونم که تمایل داری با هم ازدواج کنی یا نمیخوای ازدواج کنی. شاید هر دوتاش. و من هیچ کدومو قبول ندارم. اصلا هیچ کس قبول نداره. الینا، چرا مردم باید برامون مهم باشه؟ چرا باید به حرف مردم اهمیت بدیم؟ چرا خوشبختی خودمونو واسه بقیه حروم کنیم؟ و حنا، اون از کی برات مهم شده؟ لازم نیست خودتو بهش ثابت کنی. وقتی که اسین برات مهم نیست و باهاش قطع رابطه کردی، پس حنا چرا؟ و تهمتایی که زدی چی؟ اونا چی؟ حتی علی هم میگفت. همیشه میگفت من باهات در ارتباطم. بهشون چی بگم؟ و مردم مسخرم میکنن. پشت سرم میگن هر دوتا ازدواجش به هم خورده چون با شهرزاد رابطه داشته. مگه مردم همین الان هم اینو نمیگن؟ ها؟ تو هم میخوای حرفاشون ثابت بشه؟ گوش کن الینا. مردم حرف میزنن اما 2 روز بعد یادشون میره. به خاطر اونا درای خوشبختی رو برومون نبند لطفا. خانواده و نزدیکامون از این وصلت راضین و خیلی خوشحالن. مگه این وظیفه ما نیست که
بخوایم به خوشحالیشون فکر کنیم و بهشون اهمیت بدیم. الینا، در این مورد فکر کن. بهت فرصت میدم. من هیچ عجله ای ندارم. با آرامش فکراتو بکن. من مجبورت نمیکنم. اگه تو بگی سالها منتظر میمونم. لطفا بهت فرصت میدم. ولی یه چیزی، جواب رد نده. خب بخور. راستی اون ناشناس دیگه زنگ نزد؟ نه. غذاتو بخور لطفا. الینا، دخترم فؤاد تماس گرفته بود. میخواست باهات حرف بزنه. واقعا؟ چی میگفت؟ به خاطر تو خیلی نگران بود عزیزم. میگفت الینا راجع به شهرزاد با دقت فکر کنه و نخواد که یه وقت عجولانه تصمیم بگیره. مامان، من که بهتون گفتم نیاز به زمان دارم. آره دخترم، فکر کن، عاقلانه و با دقت تصمیم بگیر. ما هم همینو میخوایم. اما به اینم فکر کن دخترم که امروز مامانت زنده است ولی فردا معلوم نیست باشه. دارم واقعیت رو میگم دیگه عزیزم. یه دختر جوون، اونم تک و تنها، زندگی تو این جامعه برات سخت میشه عزیزم. بالاخره که یه روز باید ازدواج کنی. پس چرا با آدم خوبی مثل شهرزاد ازدواج نکنی ها؟ ببین دخترم، تا من زندم تصمیمتو بگیر لطفا. بذار خیالم راحت باشه. لازم نیست احساساتی بشین مامان. مگه من ازتون چی خواستم؟ فقط یکم زمان میخوام. صبر کنین دیگه. تصمیم میگیرم. باشه بابا، باشه. هر کاری دلت خواست بکن. لباساتو دوختم، گفتم برات بیارمشون. چقدر زود دوختی؟ راستش میدونی که پول لازم داشتم. خیلی قشنگ شده. بفرما. مراقبش باش. نصفشو رامشا فرستاده. از طرف من خیلی ازش تشکر کن. آکسا، میخواستم باهات مشورت کنم. چیه؟ شهرزاد ازم خواستگاری کرده. خب چشم بسته قبولش کن. این که فکر کردن نداره. خب دیگه من باید برم. دیر کنم منصور عصبانی میشه. تازه اومدی، یه چای بخور بعد برو. نه، براننده نه، میگم اینا. برسونتت. راستش من یواشکی اومدم. منصور بفهمه شر به پا میکنه. بهتره زودتر برم. مراقب خودت تو هم باش. همینطور. بیا تو. بله آبجی، بفرما.
شهزاد داشتم فکر میکردم من تا چند روز دیگه میرم، ولی از الینا خبری نشد و جوابی نداد. خیالم راحت نیست. گفتم بهتره که خودم شخصا برم پیششون، ولی اصلا خیالم راحت نیست. آبجی اون به زمان نیاز داره. منم میخوام که بدون هیچ فشاری و با رضایت خودش تصمیم بگیره، اما امیدوارم که زود راضی بشه. امیدوارم همینطوری بشه، ولی شهزاد من دیگه نمیتونم بمونم. آصف و بچه‌ها دلتنگم شدن. باید حتما برم. من شما رو درک میکنم آبجی. شما برید. تازه سالی یه بارم که میاید بهم سر میزنید. وقتی شما اومدید ازدواج میکنم، بدون شما که نمیشه. آره اینجوری خیلی بهتره. باشه تو هم دیگه بخواب برادر. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. و دیگه چیا بود؟ 4 تا سرویس طلا و سرویس الماس هم نوشتم. سرویس نقره، سرویس حیدرآبادی و سرویس میراتیم. همینا 100,000 تایی میشه. وسایل آرایشی، کفشا و لباسایی که خریدم. خونه پشت قبالم هم هست. حنا چی داری می نویسی؟ دارم لیست می نویسم. از چی لیست درست میکنی؟ لیست چیزای مهریم. استغفرالله دختر، یه ذره از طلاق ناراحت نیستی؟ با شوق نشستی لیست درست میکنی؟ اصلا چه نیازی به این کاره؟ خود شهزاد تماس گرفته بود. اون گفت همه وسایلاتو بیا ببر. گفت نمیخوام وسایل حنا تو این خونه باشه. هنوز ازشون دفاع میکنی؟ گوش کن ببین چی میگم مامان. اون خونه حق من برای مهریمه. اسباب کشی میکنی میریم اونجا. لطفاً من از شر این خونه خلاص کن مامان. خیلی خونه زشتیه. باریکلا دخترم. خونه‌ای که این همه عمر سقف بالای سرت بود بهش میگی زشت؟ آفرین به تو. خوب گوشاتو باز کن. من واسه خرج و مخارج خونه بزرگ هیچ پولی ندارم که بدم. مامان اگه بزرگ فکر کنی خونه بزرگم زندگی میکنی. فکر همه جاشو کردم، نگران نباش. فقط آماده باش بریم اونجا زندگی کنیم، نه اینجا. باشه؟ راستی بگو ببینم مامان. تو که از طرز فکر من بدت میاد، پس بیا یه کاری بکنیم، طرز فکرمو عوض کنیم، خونه رو عوض کنیم، مامانت هم عوض کنیم. فهمیدی؟ حالا دیگه واسه من خونه بزرگم میخواد. من چطوری حالیش کنم؟ حال راحت میخوابم. بی خود نگران بودم، یه عالمه چیز دارم. این کجاست؟ آخه این احمق چرا زنگ میزنه؟ الو. چی شده عزیزم؟ قهری؟ حتی به خودت زحمت نمیدی یه تماسی بگیری؟ واسه تماس گرفتن دلیل لازمه. منم دلیلی ندارم باها تماس بگیرم. وقتی تماس بگیری دلیل خود به خود پیدا میشه. حالا ببین، به خاطر دوستی قدیمیمون من هیچ چیزی به شهزاد نگفتم. هر کاری که دوست داری بکن. با هر کی میخوای تماس بگیر و هر چی میخوای بگو. برای من دیگه مهم نیست.
ما طلاق گرفتیم. چی؟ به به آفرین. یعنی بالاخره شهزاده ول کردی؟ حتما یه تومه بزرگتر پیدا کردی. ببین یادت باشه تکخوری نکنی یا سهم دوستای قدیمیتم نگه دار. ببین دوست قدیمی، یه روپیه رو که میدونی چیه، حتی اونم بهت نمیرسه. هر کاری دلت میخواد بکنه، به هر کی هر چی میخوای بگو. از این به بعد بهتره به من زنگ نزنی و شارژتو بی خود تموم نکنی. واسه پول گرفتن از این باید یه راه دیگه ای پیدا کنم. خواسته ها محدودیتی ندارن، بسیار و پراکندن، ولی وقتی توی دل کسی خونه میکنن باهاش یکی میشن. دیگه درست یا اشتباه براشون فرقی نمیکنه. توی مسیر زندگی به راهشون ادامه میدن. الو زنده داشت، چطورین شما؟ چطور میتونم باشم؟ الانم که جدا شدیم راحتم نمیذارن. آخه چرا؟ چی شده؟ کی اذیتتون میکنه؟ به نظرت جز الینا کی میتونه باشه؟ میدونی با هم تماس گرفت و چیکار کرد؟ اون به هم خندید، گفت ببین تونستم زندگیتو نابود کنم. هدفم این بود که به طلاق برسی و به هدفم رسیدم. و نپرسین دیگه چه چیزایی بهم گفت. اون میتونه تا این حد پست باشه؟ فکرشو هم نمی کردم. حتی خجالت میکشم بگم چیا بهم گفته. دیگه شورشو در آورده. نمیدونم تاوان کدوم اشتباهو پس میدم. زنده داشت لطفاً خواهشن دیگه گریه نکنین. لطفاً آروم باشین. اگه اینجوری خودتون رو اذیت کنین مریض میشین. مردی که شما چرا رو زخمام نمک میپاشین؟ چرا هنوز بهم میگین زنده داشت؟ حالا دیگه طلاق گرفتم، دیگه زنده داشت صدام نکنین. پس چی صدا بزنم؟ فقط حنا صدا بزنیم. من تلاشمو میکنم. خداحافظ زنده داشت. برو. اسین زنگ میزنی؟ الو. مبارکت باشه. بالاخره با شهزاد ازدواج میکنی. کی گفته من با شهزاد ازدواج میکنم؟ خودت با بی‌حیاییت همه شهر رو پر کردی. از من میپرسی که چطور فهمیدم؟ دهنتو ببند. حق نداری با من اینجوری حرف بزنی، میفهمی؟ من هرگز دختر بی‌حیایی مثل تو ندیدم. علی رم مثل من گول زدی. اون ساده بود و گولتو خورد که خامت شد. بعدش هم که میخواستی منو فریب بدی. من نمیفهمم وقتی تو انقدر به شهزاد علاقه داشتی چرا اومدی و خواستی با من نامزد کنی؟ و شهزاد اون که غیرتشو از دست داده، دوست خودشو فریب میده. زنگ زدیم چرت و پرتا رو بگی؟ ببخشید،
تو لیاقت شنیدن حرفای خوبو نداری. میخواستم بهت هشدار بدم دیگه با حنا تماس نگیری. من چرا باید با حنا تماس بگیرم؟ اونو دیگه نمیدونم، ولی اگه با حنا تماس گرفتی بد میبینی. از الان گفته باشه. نمیدونم واسه خودت چی داری میگی. من به حنا چی کار دارم؟ ولش کن. این حرفا دیگه فایده ای نداری، میفهمی؟ اگه دوباره به هم زنگ بزنی یا تلاش کنی با هم حرف بزنی بعد میبینی از این حالیت شد. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. مامان با فروغ تماس بگیر و بهشون جواب مثبت بده. چی؟ داری راست میگی؟ خدایا شکرت، خدایا شکرت. خدا خوشبختت کنه دختر گلم. تو تصمیم خیلی خوبی گرفتی مادر. شهزاد واقعا پسر خوبیه، خیلی خوشبختت میکنه. گوشیم کجاست؟ آها اونجاست. بده من گوشی رو به فروغ زنگ بزنم و این مژده رو بهش بدم عزیزم. ای خدا خیلی خوشحال شدم عزیزم. سلام علیکم. علیک سلام دختر گلم. عزیزم میخواستم یه مژده‌ای بهت بدم. الینا بالاخره جواب مثبت داد. واقعا میگی؟ آره کاملا راضی شده. خودش بهم گفت که باها تماس بگیرم. الانم کنارم نشسته. خاله نمیتونین حدس بزنین چقدر خبر خوبی بهم دادین. واقعا خوشحال شدم. من بهش ازت زنگ میزنم و این مژده رو بهش میدم و اونم خیلی خوشحال میشه. آره دخترم منم همینطورم. از خوشحالی تو پوست خودم نمیگنجم. حالا دیگه زودتر بیاین تا نامزدشون کنیم عزیزم. آره خاله جان، من و شهزاد فردا میاییم و به طور رسمی حلقه دستش میکنیم. نظر شما چیه؟ آره خونه خودتونه دخترم. هر وقت خواستی بیا. باشه عزیزم، خدا حافظت باشه. خدایا شکرت. خدایا تقدیر دخترمو خوب کن لطفا. کاری کن همیشه خوشبخت و خوشحال باشه. به تو میسپارمش. अखियों ने खींची कोई और तस्वीर तेरी रांझिया भूलता है और कोई हीर तेरी अखियों ने खींची कोई और तस्वीर तेरी रांझिया भूलता है और कोई हीर तेरी दर्द की झील का पानी वो क्या पी लिया. بابت تماشای این قسمت از شما ممنونیم. اگر از تماشای آن لذت بردید لطفاً نظرات خود را برای ما بنویسید و این ویدیو را با دوستان خود به اشتراک بگذارید.